سلام علی. سلام لیلا. اینجا چی کار میکنی؟ دارم دنبال آیت الکرسی میگردم. آیت الکرسی تو سوره بقره هست، آیه 255. آها، پیداش کردم. من آیت الکرسی رو خیلی دوست دارم. لیلا، دوست داری آیت الکرسی رو برات بخونم؟ آره حتما. بچه های عزیز، شما هم با دقت گوش کنید. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بچه ها سعی کنید آیت الکرسی رو حفظ کنید. خدا نگهدار. نگهدار.